محترم، دوستان گرامی، به همه شما درود میفرستم. بسیار خوشحالیم که امروز پروفسور آلخو ویدال کوادراس، ریاست محترم کمیته در جستجوی عدالت، کمتر از 4 ماه بعد از سوء قصد تروریستی عوامل رژیم در مادرید، حالا در اینجا در سلامت کامل حضور دارند. رژیم آخوندی مهر ماه سال گذشته آقای ویدال کوادراس رو در رأس لیست سیاه خودش قرار داد و اون رو با یک حمله تروریستی ننگین مورد سوء قصد قرار داد. این واقعه اثبات کرد که آخوندها از مواضع او و نبردی که علیه فاشیسم دینی حاکم بر ایران پیش میبره بسیار بسیار آسیب پذیر هستند. آقای ویدال کوادراس قهرمان سربلند پایداری و مظهر درآمیختن شرافت و اخلاق و انسانیت با سیاست است. با شکرگزاری از سلامتی ایشون از جانب مقاومت مردم ایران گرمترین درودها رو تقدیم میکنم. دوستان عزیز و گرامی، کنفرانس امروز یک روشنگری حائز اهمیت درباره محاکمه غیابی بیش از 100 تن از اعضای مقاومت ایران توسط رژیم آخوندیه. این محاکمه در ماهیت ناقض اعلامیه جهانی حقوق بشر و استانداردهای قضایی بین المللیه. از نظر سیاسی توطئه‌گرانه است و یک زمین سازی واضح برای اقدامات تروریستی در اروپا و همچنین محدودسازی مقاومت ایران در سطح بین المللی، به ویژه سلب حقوق مجاهدین در اشرف 3 در آلبانیه. بله، این یک خیز جدیدی برای تشدید سرکوب داخلی و همچنین حملات تروریستی به مقاومت مردم ایرانه. برای مردم ایران روشنه که قضایه ولایت فقیه ناقض اصول بنیادین استقلال قضاییه در قطعنامه مصوب مجمع عمومی سازمان ملل در 13 دسامبر 1985 و صلاحیت رسیدگی به هیچ دعوایی رو نداره. تمام احکام این دستگاه فاسد و خونریز در 45 سال گذشته ناعادلانه و باطله. در مقابل تقلای بیهوده آخوندها برای ظاهرسازی این دسیسه سیاسی و تروریستی باید خاطر نشان کرد که افرادی که تحت عنوان قاضی، دادستان، وکیل و همچنین شاهد در برپای این محاکمه نقش ایفا می‌کنند، همه از مسئولان و مجریان ماشین شکنجه و اعدام و صدور احکام ظالمانه هستند. به عنوان مثال، یک آخوند به اصطلاح قاضی این دادگاه قبلاً از مسئولان بخش اجرای احکام، یعنی حلق‌آویز زندانیان بیگناه بوده. این بیدادگاه در کشوری داره برگزار میشه که در اون حاکمیت قانون وجود نداره، بلکه مطابق اصل 57 قانون اساسیش اراده ولی فقیه حاکمه که همه امور رو در واقع فرماندهی میکنه و پیش میبره. کیفرخواست این دادگاه به قانون مجازات ضد اسلامی استناد کرده، یعنی همون قانون چشم درآوردن و دست و پا بریدن که
از مهمترین اسناد نقض حقوق بشر توسط این رژیمه. خامنه‌ای به صراحت تایید کرده که از 30 خرداد سال 60 یک جنگ داخلی در ایران در کار بوده. از این نظر نیز قدرت حاکم که خودش یک طرف این جنگه کمترین صلاحیت و مشروعیتی نداره که دادگاهی برای بررسی همین جنگ داخلی تشکیل بده. جنگی که البته تا جایی که به مقاومت مردم ما برمیگرده یک مقاومت مشروع و عادلانه در مقابل تعرض ضد بشری این رژیم بوده که مردم ما مطابق اعلامیه جهانی حقوق بشر به عنوان آخرین علاج به قیام بر ضد ظلم و فشار مجبور به اون شدند. قضاوت نهایی در مورد مجاهدین رو بنیانگذار رژیم یعنی خمینی با حکم قتل عام زندانیان سیاسی در سال 1367 صادر کرده و نوشته همه کسانی که در حمایت از مجاهدین بر سر موضع خود پافشاری می کنند باید اعدام شوند. این دستورالعمل همواره پیشاروی بیدادگاه‌ها و قوانین این رژیم بوده. خامنه‌ای سردمدار کنونی رژیم در خرداد سال 1390 در دفاع از قتل عام زندانیان سیاسی اعلام کرد مسئله اتهام محاربه اشخاصی که با مجاهدین همکاری داشته باشند و متصل باشند یک مسئله حل شده است. بنابراین نه مفهوم عدالت، نه دادگاه، نه قضایه مستقل در این رژیم وجود خارجی نداره. دوستان گرامی، این دادگاه در شرایطی داره برگزار میشه که آخوندهای حاکم در برابر قیام و مقاومت مردم ایران مستأصل هستند. از این رو با برگزاری این دادگاه هدفهای چندگانه‌ای رو مد نظر دارند. اول اینکه میخوان بگن هواداری از مجاهدین در ایران مجازات بسیار سنگینی داره. این سیاستیه که در مقابل رو آوردن گسترده نسل جوان به مجاهدین و کانون‌های شورشی در داخل ایران در پیش گرفته. رژیم با جمع‌بندی قیام سال 1401 به خوبی دریافت نسل جوانی که به طور فزاینده به مجاهدین گرایش پیدا کرده محور قیام ها هستند. بر این اساس همونطور که در بیانیه ارزشمند 453 حقوقدان نامدار بین المللی و انستیتوهای حقوقی گفته شده، اقدامات سرکوبگرانه رژیم ایران علیه اعضای مجاهدین خلق به عنوان اقدامات قضایی ارائه شده. دومین هدف رژیم از این بیدادگاه زمینه سازی برای حملات تروریستی علیه مقاومت ایران به ویژه در اروپاست. بیلان صدها عمل تروریستی این رژیم در خارج ایران نیازی به توضیح نداره. از ترور دکتر کاظم رجوی در ژنو، محمد حسین نقدی نماینده شورا در روم، زهرا رجبی و علی مرادی در استانبول، محمد حسن ارباب در کراچی تا ترور رهبران کرد در وین و برلین. همچنین طرح‌های شکست خورده انفجارهای تروریستی در مراسم نوروزی مجاهدین در آلبانی و گردهمایی مقاومت ایران در پاریس در سال 1397 و حملات تروریستی در یک سال اخیر در مراکز مقاومت ایران در
پاریس، لندن و برلین. این همه تردیدی درباره اهداف جنایتکارانه تروریستی این رژیم باقی نگذاشته. اما امروز شاهد زنده و انکار ناپذیر تروریسم رژیم یعنی پروفسور آلخو ویدال کوادراس در همین کنفرانس هست که اینجا امروز حضور دارند. اون زبان گویای جهانیه که در برابر تروریسم و سرکوبگری رژیم ایستادگی می‌کند و ایستادگی کرده است. حالا آخوندها با محاکمه غیابی اعضای مقاومت ایران در صدد مشروعیت بخشیدن به تروریسم پرشقاوت خودشون هستند. سوم این که رژیم میخواد با اعمال فشار به آلبانی محدودسازی حقوق سیاسی و انسانی مجاهدان اشرف 3 رو تشدید کنه. به خصوص این که بخش قابل توجهی از به اصطلاح متهمان این محاکمه ساکنان اشرف 3 هستند. مجاهدینی که اکثراً بازماندگان قتل عام و زندان و شکنجه این رژیم جنایتکار هستند. و چهارم این که هدف دیگه رژیم مقابله با گرایش رو به رشدیه که در مجالس قانونگذاری برای به رسمیت شناختن مبارزه مردم ایران و همچنین نبرد دلیران کانونهای شورشی وجود داره. اونها میخوان کشورهای غرب رو از جمله با سوء استفاده از انترپول به محدودسازی این جنبش سوق بدن. دوستان گرامی، به رغم آشکار بودن همه این هدفها، رهبر مقاومت از جانب مقاومت ایران اعلام کرد آماده است که حقوقدانان و وکلای بین المللی و نمایندگان پارلمان ها رو حتی برای شرکت در همین دادگاهی که رژیم میخواد در قضایه جلادانش برگزار کنه معرفی کنه. اما رژیم اعلام کرد حضور وکیل بین المللی در دادگاه فاقد وجاهت قانونی و منتفی است. بنابراین آخوندها مطابق رویه 45 سال گذشته در 10 جلسه این بیدادگاه نیز به صورت یک جانبه دروغ‌ها و تهمت‌های نخنمایی علیه جنبش مقاومت رو تکرار کردند. همونهایی که از سالها پیش در کارگاه‌های وزارت بدنام اطلاعات ساخته و پرداختند. با این تفاوت که تا به حال سعی می‌کردند این دروغ‌ها رو از تریبون‌های مخالف نما یا از زبان پادوهای اطلاعاتی نقابدار خودشون پخش کنند. حالا به ناچار پرده‌های فریبکاری رو کنار زده و جعلیات خودشون رو بلاواسطه به زبان می‌آورند. از این نظر این محاکمه صحنه رسوایی تاریخی دستگاه شیطانسازی و جنگ روانی آخوندها هم هست. و ما میگوییم هرچه میخواهید مأموران اجرای حلق‌آویز یا اطلاعاتی ها و شکنجهگران را تحت عنوان قاضی و دادستان و شاکی علیه این مقاومت به کار بگیرید. هرچه میخواهید جنایت های ننگین خودتون رو به این جنبش نسبت بدهید. هرچه میخواهید به مقاومت عادلانه و رهایی بخش یک خلق برچسب تروریسم بزنید. به یاد بیاورید که اون همه دشنام و اتهام که دربار شاه و استعمار به مصدق بزرگ میزدند، اما
جهانی در برابر اون به احترام سر فرود آورد. و به یاد بیاورید قهرمان مقاومت فرانسه علیه اشغالگری نازی ها، یعنی میساک مانوکیان که متهم به تروریسم شد و به همین اتهام اعدام شد. اما همین چند روز پیش بود که مردم فرانسه با انتقال پیکر اون به محل مزار بزرگان تاریخ این کشور در پانتئون به طور رسمی به اون ادای احترام کردند. بنابراین این افتراعات معرف مرام ننگین ولایت فقیه، اما خدشه‌ای به تقدس مبارزه یک خلق برای آزادی وارد نمی‌کنه. به عکس در پیشگاه تاریخ و خلق و انقلاب سربلند و اصالت و حقانیتش گواهی می شود. باید تأکید کنم ما از اینکه رویارویی مردم و مقاومتمون با استبداد دینی حاکم مورد داوری قرار بگیره همیشه استقبال کردیم. در 4 دهه گذشته جنبش ما در مبارزه با دیکتاتوری حاکم سازش ناپذیر بوده و البته به همون درجه مقاومت ما در پایبندی به شرافت، استقلال سیاسی و مالی و حفاظت از جان و دارایی و حرمت آحاد مردم ایران سازش ناپذیر بوده و هیچگاه به خاطر منافع سیاسی خودش ذره‌ای از حقوق و آزادی‌های بنیادین مردم ایران چشم پوشی نکرده. بنابراین هر وجدان منصف و هر دادگاه عادلانه‌ای که میان ما با این رژیم داوری کنه بی تردید حق و انصاف و عدالت در جانب مردم و مقاومت ایران قرار میگیره. از جانب شورای ملی مقاومت ایران جهان رو به ایستادگی علیه تروریسم و جنگ افروزی آخوندها و همچنین ایستادن در کنار مردم ایران و مقاومت سازمان یافته اونها برای آزادی و برای یک جمهوری دموکراتیک فرا می‌خوانم. از همه شما متشکرم. با تشکر.